سلام دوستان، خوش اومدیم این ویدیو. تو این ویدیو میخوام باگی که ایردراپ داکس داره و چنل یوتیوب به نام یاشا که یک برنامه‌نویس هستن اومدن این باگ رو پیدا کردن که باگ خیلی خفنی هم هست و شما میتونید یک سری تسکایی که شاید پاک شدن یا بعداً میخوام به بازی اضافه بشن یا اصلا برای یه سری از کاربرا به صورت کاملا خصوصی هست و روی مثلا UID شون تعریف میشه رو شما بتونید بگیرینش و بالای 250,000 سکه تو ایردراپ داکس بتونید برای خودتون جمع کنید و خیلی میتونه رتبتون توی لیگ بره بالاتر. که ویدیوشو درست کرده این چنل یوتیوب که حالا من ویدیو رو پاز میزنم تا کپی رایت نگیره کانالم. بعدش این پایین بیام کداشو کاملا گفتن که حالا من لینکش تو دیسکریپشنم میذارم، لینک دقیقاً گیت هاب خودشو و از همونجا برین دانلود کنین و کدا رو بگیرین که ما میخوایم ایردراپ داکس رو بریم. کاتسم است که به نظر من هیچ ارزشی نداره چون در حد 2-3 هزار تا توکن میده، ولی ایردراپ داکس خیلی ارزش داره چون بالای 250,000 توکن شما میتونید بگیرین به راحتی. خب اینجا هم که همونجوری که میبینید توی گیت هابشون هست و کدا رو گذاشتن و این تایپ اسکریپتشه و این پایتونش که ما میخوایم پایتون رو با هم دیگه بریم جلو، ولی چون توی ویدیو خودش خب کامل و قدم به قدم نگفته و یک کوچولو شما باید یک سری چیزها رو از قبل میدونستین که بفهمین و چه کار میکنه و چه جوری انجام میشه. بعضیا نتونسته بودن انجام بدن، ولی من اینجا میخوام مراحلش رو دقیق و قدم به قدم برم و کاملا متوجه میشه، وگرنه کل ویدیوش کامل بود و کاملا این کد رو من تست کردم و کار میکرد. کافیه ما این کد رو فعلا کپی کنیم و برای خودمون نگه داریمش و وارد پایتون بشیم. ببینید باید شما پایتون اول نصب کنید. میبینید از سایت python.org نصبش میکنید که من بزنید شما پایتون دانلود که من از قبل زدم، این دقیقاً ورژن 0.13 شما دانلودش کنید که حالا من میرم داخلش قدم به قدم با هم بریم جلو و میایم پایین و از این قسمت بستگی داره به اون ورژن OS تون اینجا انتخاب میکنید و دانلودش میکنید نسخه‌شو که من نسخه 64 بیتی ویندوز دانلود کردم، برای نصبش هم کار نداره. تا دانلود شد روی فایل نصبیش میزنید، فقط یک گزینه میاد به نام پس که این پایین اون پس رو حتما تیکشو بزنید، بعد این اینستال کنید. بعد که این اینستال کنید به صورت خودکار بعد 2 یا 3 دقیقه خیلی هم حجمش کم، یعنی 25 مگه کلا بعد 2 یا 3 دقیقه کاملا نصب میشه و هیچ کار دیگه ای نباید انجام بدیم فعلا. خب این پایتون میبندم. حالا ما به چی نیاز داریم؟ به تلگرام وب. نمیتونی از روی تلگرام دسکتاپ که رو کامپیوتر ریخته اینو تست کنی، باید حتما تلگرام وب باشه که وصل شدن بهشم کار نداره. فقط وارد تلگرام میشین و باید یه QR کد بهتون میده که اون QR کد رو با گوشیتون اسکن میکنید و میتونید وارد تلگرام وب بشین. بعد شما از این قسمت سرچ هم سرچ میکنید داکس و وارد ایردراپ داکس که اول شما با پلی رو حتما بزنید. خب پلی رو که زدید بعد اینجا کلیک راست میکنید روی صفحه و میایم پایین و قسمت اینسپکت این قسمت رو میزنید که یک صفحه جدیدی براتون باز بشه که ما اینجا یک کد ایردراپ هویت و توکن ایردراپ هویتتون رو نیاز داریم. خب این صفحه که باز شد از این دو خط این کنار و برای تبای بیشتر میزنید روش و گزینه نتورک رو انتخاب میکنید و میرین روی تب نتورک. اینجا ببینید یک سری چیزا با تایپ XHR داره به اون میده. خب اول که شما وارد بشین رو آله، خب اینا رو مثلا نیاز ندارید، فقط رو این میزنید fetch XHR رو این میزنید و این چیزایی که داره اینجا برامون رد و بدل میشه رو هر کدوم کلیک کنید اوکی، روش کلیک میکنید و میایم پایین. اینجا یک صفحه دیگه براتون باز میشه از قسمت هدرش. توجه کنید از قسمت هدرش میایم پایین و ما به این توکن نیاز داریم. البته اینا اینجاست، ما به این توکن اعراضش نیاز داریم که از اینجا تا اینجاشو ما باید کپی کنیم، البته نه تا اینجا رو باید کپی کنیم و توی اون کدمون بذاریم. حالا ما فعلا میریم بقیه مراحلش انجام بدیم، بعد میام این کد ایردراپ هویت برمی داریم. خب ببینید وارد دسکتاپتون که بشید این قسمت باید شما یه دونه فایل درست کنید، یه فایل تکست درست میکنید و اون کدی که از قبل ما کپی کردیم رو توش میزنیم. ببینید یه فایل تکست باز میکنیم و اون کد رو اینجا کپی میکنیم. خب اینجا این کد رو پیست میکنید و کنترل اس رو میزنید که سیو بشه. رو همینجا سیوش میکنید دوباره و بعدش باید اینجا این توکنش رو دقیقاً بندازیم اینجا، این توکنتون رو بندازید این قسمت و دیگه کارمون با این قسمت تموم و بعد بریم کد رو اجرا کنیم. دوباره میایم توی مرورگر وب و اینجایی که ما اینو کپی این قسمتی که سلکت کردیم رو کپی میکنیم، حتما دقت کنیم با این باشه. خب که کپی میکنیم کلش رو کپی میکنیم و این قسمت اینجا رو پاک میکنیم، هرچی بین این دوتا کاماست و اینجا پیست میکنیم
وقتی که پیست شد دوباره کنترل اس رو میزنیم و سیو میشه. حالا وقتی که سیو شد میایم بیرون، اینجا با کافیه چیکار کنیم؟ روش کلیک راست میکنیم و رینیم رو میزنیم. اینجا باید اسم مثلا بذارین داک، حالا هر اسم دیگه این دوستانی، فقط باید پسفندش باشه .py که پایتونه و بتونه بخونش سیستم شما. حالا کافیه برید از قسمت منوی سرچ cmd رو سرچ کنید. خب وارد کامند پرامپت ویندوزتون بشید یا حالا هر چیز دیگه، اگه لینوکس هستین که باید برید با ترمینال لینوکس واردش بشید. خب از این قسمت شما کافیه بزنید cd desktop، چون توی دسکتاپتونه. خب میزنید cd desktop و این قسمت حالا باید بزنید پایتون و یه سی بزنید، یه تب بزنید اینجا کامل بهتون، البته سی نه، یه دی اول اسمشو بزنید، میتونید کامل تایپش هم کنید، ولی اگه یه دی و یه تب بزنید ببینید اینجا براتون میاره و شما اگه اینتر رو بزنید این کد براتون ران میشه. حالا من برای اینکه لحظه به لحظه ببینیم میخوام برم ایردراپشون رو باز کنم. این قسمت آره خب الان ببینید ایردراپشون باز و من 1800 تا توکن دارم. ببینید 1800 تا توکن دارم که حالا میخوایم دونه به دونه ببینید چقدر میره جلوتر. الان ببینید من این تب و این ورم میام دوباره همون 1800 تاست و تکونی نمیخوره. خب اینو من الان ران میکنم. اگه یه خطایی به ما داد باید بریم یک کتابخونه دیگه رو نصب کنیم، ولی فکر نکنم خطا بده، ولی اگه خطا داد اون خطا رو با هم رفع کنیم. خب ببینید الان داره درخواست میزنه. این درخواستای 200 که اوکی میزنه کنارش، اینا یعنی داره یک سری تسکا رو براتون انجام میده. دوباره ببینید اینا هیچ تسک انجام نمیشه و این اوکی ها داره تسک. الان مثلا ببینید چند تا تسک رو برام اوکی زده که حالا ما اینجا بیام یه دونه سفر رو اینور اونور کنیم. ببینید تسک اضافه شد، الان 3800 تا شد، من از موقع 1800 تا داشتم و همینجوری باید صبر کنید. فکر کنم 200 300 تا همینجوری میاد درخواست میزنه پشت سر هم و هی داره اون تسکایی که وجود داره و ما نمیبینیمش توی قسمت تسکا، برای اون تسکا رو میگیره و بلا فاصله به اون توکنش رو اضافه میکنه. ببینید دوباره من اگه رفرش کنم 6200 تا شد. این انقدر ادامه داره توی لیدربورد. ببینید مثلا رتبه من 5,300,000 الان رتبه من توی لیدربورد و این هر بار که داره میزنه اوکی برامون داره اون تسکا رو برامون. الان ببینید 3 تا تست، 4 تا 5 تا تست دیگه همین الان در همین لحظه برامون گرفت و ما اگه دوباره بیایم اینجا و ببینید 300,000 تومت پایینتر و کل توکنامون هم 7,900 تا. این توکنات تا 250,000 تا میره. فقط این باید زیاد ریکوست بزنه و حدود فکر کنم 300 تا 350 تا که بزنه کل تسکا تمام میشه و بعد از اون دیگه فقط بهتون ارور میده. دیگه با بیان ازش بیرون، چون دیگه امکان نداره بیشتر از اون تسک وجود نداره که ما بتونیم اونا رو بگیریم. کل تسکا که انجام شد دیگه شما میاین بیرون و کل سکاتون رو براتون میگیره و اینم ذخیره میشه. اینجوری نیست که بعد از اینکه بازی بیاین بیرون و برین داخلش کل تسکا پیدا و کل سکاتون پیدا باشه. ببینید الان از این قسمت دوباره یه رفرش کنم، الان 10700 تا. من اصلا کلا بازی رو ببندم از این قسمت. البته ببندم فکر نکنم دیگه بتونم بازیش کنم، ولی حالا بستمش، باید این قسمت هم ببندم. آره دوباره پلی رو بزنم و ببینیم که چی جوریه. خب دوباره پلی میکنم و این قسمت ببینید 12100 تا، رتبمون هم که 5 میلیون بود 4,300,000 تا، 12500 تا، 13400 تا. ببینید این داره لحظه به لحظه تسکا رو انجام میده. هنوز 135 تا ریکوست داده، این تا 250 تا میره و در نهایت دیگه بهتون ارور میده. حالا من چون که ویدیو طولانی تر نشه این قسمتشو میذارم روی دور سریع تا آخرشو با هم دیگه ببینیم. این قسمت 500 تا ریکوست زد و افتادیم بیرون. دوباره باید همون دستور رو بزنید و یک بار دیگه رانش کنید. اگه افتادین شما بیرون این دستور دوباره بزنید و بتونید دوباره رانش کنید. شاید دوباره بتونید یه سکه‌ای رو بده، ولی باز شاید هم دیگه کلا سکه‌ای نده، ولی احتمال داره بهتون یه سری سکه دیگه هم بده
ولی فکر کنم اینجا تموم شده تسکاش و دیگه تسکی نداره. خب یه بار دیگه استوب میکنم و یه بار دیگه هم بزنیم. فعلا تا اینجا 46400 تا داده، ولی من تو اکانت اصلیم حدود 270,000 گرفتم و رتبه هم توی لیدربورد حدود رتبه 50,000 شد. الان اینجا 2,400,000م، اونجا 50,000 بودم و به همون توکنیو که گفتم داده. خب فعلا اینجوری دارم میبینم نتونست چیزی رو برامون بگیره. یک بار دیگه بزنیم ولی فکر کنم دیگه نشه از این بیشتر، ولی بازم خیلی خوبه. ما با 1800 تا شروع کردیم و الان 46400 تا توکن داریم که حالا اینو میتونین در روزهای آتی مثلا یک روز بعد 2 روز بعدم اینو تست کنید، شاید باید جواب بده و دوباره بهتون مثلا 50,000 تا توکن بده. این هیچ چیزی نیست که همین الان توکن بده و دیگه نتونید. الان فعلا نمیتونه درخواستی بزنه و نمیتونه توکنی رو برامون بگیره. خب من میام بیرون از این قسمت و دوباره بیام تو اون فایل پایتونمون و بهتون یه توضیحات ریزی رو بدم که باید چیکار کنید. و نکته‌ای که میخوام بگم اول اینه که دقیقاً تو همین قسمت توکن ایراد هویت سعی کنید که دقیقاً همینجوری بزنید و این دوتا علامت رو حتما داشته باشه. خب و بعدش هم یه دونه ویرگول اینجا میزنید تا بتونید انجامش بدید. و اینجا میگه که توی هر 1 ثانیه یا هر 1000 میلی ثانیه میاد یه دونه درخواست میزنه، با این دیلی میاد هر 1 ثانیه، یعنی برامون درخواست. شما اینو میتونید مثلا بکنید 2000 که هر 2 ثانیه درخواست کنه، یا میتونید بزنید مثلا 500 که هر نیم ثانیه یک درخواست بزنه به سرورشون. ولی فکر کنم این نیم ثانیه رو جلوشو بگیرن و نتونین پشت سرم درخواست بدین، چون که سرورشون میخوابه وقتی که مثلا در چند صدم ثانیه چندین هزار درخواست زده بشه، سرورشون میخوابه و این اجازه رو ما نمیدن. و اینم کارهای دیگه ای که انجام دادن که مثلا اینجا میگه که یک فایل جیسون دیتاییه که توی دیتابیسش وقتی شما میخواین این سکه ها رو بگیرین و این تسک ها رو بگیرین، یک فایل هایی رو براشون با پست کنین که ما اون مثلا تسک رو انجام دادیم و وقتی که پست کنین براشون و اون سرورشون روی دیتابیس بنویسه، شما میتونین سکه هاتون رو اینجا بگیرین. که این یه سری تسک هایی هست که وجود داره ولی برای افراد عادی دیده نمیشه، شاید برای خودشونه یا اون تسک ها رو میفروشن، من نمیدونم چه اتفاقی میفته، ولی همچین چیزیه. برخلاف قوانین نیست، یه چیزیه که توی خود سیستمشون تعریف شده ولی عموم مردم بهش دسترسی ندارن. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. حتما کانال منم سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای دیگه من از دست ندین. اگه باگ دیگه هم بود میتونید از خود چنلش نگاه کنید، چنل یاشا که من براتون زیر ویدیو هم تگش میکنم که میتونید از اون قسمت نگاه کنید. هم ایردراپ کتس که 3 تا 4000 توکن اونجا میتونید بگیرید و 2 تا ایردراپ دیگه هم بود و این ایردراپ داک که به نظر من این از همشون بهتر بود از نظر مقدار توکنی که بهمون میده. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما به دوستاتون معرفی کنین تا این روش رو امتحان کنید. علی سکیورم و خدا نگهدار.